سنگ‌نوشته‌های باستانی گنجنامه در جنوب غربی همدان به فاصله 5 کیلومتری محل فعلی شهر، در انتهای دره سرسبز و خرم عباس‌آباد و در ابتدای مسیر جاده‌ای که همدان را به تویسترکان و غرب کشور مرتبط می‌سازد، بر روی یکی از صخره‌های الوند واقع شده است. این جاده همان ره کاروانرویی است که در عهد هخامنشیان هم وجود داشته و داریوش و خشایارشاه با لشکریان و همراهان خویش از آن عبور می‌کردند. سنگ‌نوشته‌های گنجنامه نوشتارهایی از دوران داریوش بزرگ و خشایارشاه هخامنشی است که بر دل یکی از صخره‌های الوند در فاصله 5 کیلومتری غرب همدان و در انتهای دره عباس‌آباد حکاکی شده است. کتیبه‌ها هر کدام در 3 ستون 20 سطری به زبان‌های پارسی باستان، زبان ایلامی و بابلی نو نوشته شدند. متن پارسی باستان در سمت چپ هر دو لوح جای گرفته است و پهنایی معادل 115 سانتی متر دارد. متن زبان ایلامی در وسط هر دو کتیبه نوشته شده و متن بابلی نو در ستون سوم قرار دارد. ترجمه کتیبه داریوش بزرگ به شرح زیر است: خدای بزرگ است اهورامزدا که این زمین را آفرید، که آن آسمان را آفرید، که مردم را آفرید، که شادی را برای مردم آفرید، که داریوش را شاه کرد، شاهی از میان بسیاری، فرمانروایی از میان بسیاری. منم داریوش، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه سرزمین هایی که نژادهای گوناگون دارند، شاه سرزمین دور و دراز، پسر ویشتاسه به هخامنشی. آبشار گنجنامه از چشمه‌سارها و جویبارهای کوه الوند سرچشمه می‌گیرد و در رودخانه پایین آبشار می‌ریزد. ارتفاع آن 12 متر است و آب آن دائمی است، به این معنی که در هر موقع از سال که به این منطقه بروید، آبشار شکوه خود را به شما نشان می‌دهد. البته در فصل سرد گاهی آب آن یخ می‌زند که البته آن هم جزو زیبایی‌های طبیعی آن است. اطراف این آبشار به دلیل وجود کوه‌های صخره‌ای صخره‌نوردان را جذب خودش می‌کند. در دوره هخامنشیان آب این آبشار بسیار مورد احترام و تقدس بوده است و به همین دلیل کتیبه‌های گنجنامه را در این محل و نزدیک به آن روی کوه حجاری کردند. ترجمه متن کتیبه خشایارشاه: خدای بزرگ است اهورامزدا که بزرگترین خدایان است، که این زمین را آفرید، که آن آسمان را آفرید، که مردم را آفرید، که برای مردم شادی آفرید، که خشایارشاه را شاه کرد، یگانه از میان شاهان بسیار، یگانه فرمانروا از میان فرمانروایان بیشمار. من خشایارشاه، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه کشورهای دارای ملل بسیار، شاه این سرزمین بزرگ دور دست پهناور، پسر داریوش شاه هخامنشی. از آنجا که این مسیر در عهد هخامنشیان یکی از شعبات اصلی راه باستانی شاهی بوده که از دامنه الوند
حکمتانه پای تخت تابستانی هخامنشیان را به بابل در مرکز میان رودان و یا بین النهرین مرتبط می ساخت، از راه‌های پر رفت و آمد و امن دوران باستان به شمار می آمد. به علاوه این راه به جهت ختم به بابل راه مقدسی نیز محسوب می شد. به همین دلیل مکان مناسبی بود تا شاهان این بودمان با ایجاد سنگ نگاشته باورها و اندیشه‌های پاکشان و همچنین بزرگی و عظمت نیاکان خود را به رهگذران گوشزد نمایند.